با سلام عرض ادب خدمت شما دوستان همراهان گرامی. عبدالاحد هستم با یک ویدیو آموزشی از برنامه قدرتمند گرافیکی فتوشاپ در خدمت شما قرار دارم. در این ویدیو ما روی که چگونه بک‌گراند عکس ما را با افکت دایروی مزین کنیم کار خواهیم کرد. با ما باشید. برنامه فتوشاپ رو باز میکنیم، عکس را باز میکنیم، عکس مورد نظر را وارد برنامه فتوشاپ کنید. خب عکس را وارد برنامه کردیم. حال برای که بک‌گراند ما قسمت خود عکس فرد را نیاز داریم، چون بک‌گراند زمین را میخوایم تغییر بدیم. بنان به بک‌گراند هیچ کاری نداریم. بک‌گراند را باید حذف کنیم. از گزینه سلکت بک‌گراند سلکت میکنیم، انتخاب میکنیم، بک‌گراند انتخاب میکنیم و قسمت هایی که انتخاب شده شما میتونید با ابزار کویک سلکشن میتونین قسمت هایی که انتخاب شده اونا را از این سلکشن بیرون کنین یا بکشین. با گرفتن کلید آلت تو میتونین قسمت ها را و کلیک کردن روی قسمت هایی که نمیخواین انتخاب شده یا را از سلکشن بیرون میکنین. قسمت ها نباید انتخاب شده، نباید رنگش حذف شده. با شار دادن کلید دیلیت بک‌گراند حذف میشه. ببینیم بک‌گراندش را حذف کردیم. خب حالا یک عکس جدیدی که به شکل اسکوئر یا مربع باشه ایجاد میکنیم با شارتکت کنترل این. باید هایت و ویتش هر دوش مساوی باشه. حالا عکس مورد نظر را با کنترل دی میتونین از سلکشن خارج کنین. عکس را عکس مورد نظر را وارد عکس جدیدی که ایجاد کردین میکنین با موو تول وارد عکس دیگه میکنین. خب قسمت هایی را که نمیخواین در عکس باشه او را با پنسل پاک یا اریزر پاک میکنین. رنگ مورد نظر کنه انتخاب کنیم. شد از گرادینت ما. حال برای ایجاد افکت دایروی یک قسمت از عکس که رنگ های مختلف از عکس وجود داره او را انتخاب کنیم یا هر رنگی که میخوایم به شکل دایروی در بک‌گراند عکس قرار بگیره او را با سلکشن سلکت میکنیم. این گونه رنگ های مورد نظر ما روی هر لیر که هست همون لیر باید از قسمت لیرها انتخاب شده باشه. متوجه باشین که شما وقتی رنگی را انتخاب میکنین وسطش خالی نباشه.
فیلتر را اپلای میکنیم روی جی. برای سایه پردازی، سایه انداختن روی عکس، ما از ابزار برش استفاده میکنیم. یک لیر جدید میسازیم. تشکر از توجه شما. این بود از آموزش امروز. امید که لذت برده باشین و یاد گرفته باشین و عکس‌هایتان را به صورت دلخواهتان استفاده بکنید. وقت شما خوش، موفق باشین. خدا نگهدار.